دوستای گل سلام. امشب کسته میخوایم قد شما کسته یک چندن دوایی آزرگی که قدنام آزرگی شی و می در قدنام انگلیسی شی و قدنام ساینسی شی قد شما کسته شیر کنم زردی و جور کدوی زی ویدیوز خاطر زی پیش آمد که بعض اوقات مو وقتی که دوایی خانگی آزرگی را که ریکمند میشه که اینر شما استعمال کن بس مو خبر نیست که آیا ای ساید افکتس داره یا نداره. عموما تصوری است که دوایی گیاهی یا که امیر مو دوایی خانگی که موگی ای کسته ساید افکتس نداره. البته یک مسکنسپشن است، یک غلط تصور است. همونطور که دوایی جدید مدیسن که است اگر او برای شما بینفیتس میده باز او قدر شما ساید افکتس هم داره. بازم زو خاطر که است شما را دکتران موگه که است برای محدود مدت استعمال کن، مقدار شیر برای شما متعین منه چرا که او ساید افکتس از خود داره. همینطور که است دوایی گیاهی، داروی گیاهی یا دوایی گیاهی یا دوایی خانگی هم که است میتونه از خود که است ساید افکتس باشه و بعض از این ساید افکتس میتونه بسیار سیریس باشه. بزمزو خاطر اگر مو صرف نامی آزرگیشی خبر باشی با وجود از که مو گوگل دگیر موسته و چند کلیک و چند منیت سپند کدو بل اینترنت مو میتونی خبر شنی که آیا ای دوائی که مو کنزیوم منی دوائی خانگی یا دوائی آزرگی آیا ای کسته ساید افکتس داره، ساید افکتس کسته چقدر سیریس میتونه باشه و علاوه ازی کسته در دیگه دنیا کسته می دوائی را مردما برای چیز استعمال منه. دیگه اینی که است که امپورتنت انفارمیشن است که مو میتونی داشته باشی وقتی که مو یک دوایی خانگی را نام انگلیسیش قد ساینسی نامش که است خبر باشی باز مو که است میتونی بهتر سرچ کنی. مقصدی از این ویدیو می است که ما میخوایم قد ازی که نام آزرگیش جای نام انگلیسیش هم باشه، نامی ساینسی نامش هم باشه تاکه سرچ کدوی گوگل که است برایش آسان شده و خودون چون ریکامندیشن از ما است، توصیه از ما است که هر وقت میخواین گو دوائی استفاده کنین، خاص طور پر دوائی خانگی که است که دبلیش ریسرچ نشده و او که است دکتر دربارش خبر نیه، مردم که است از آجا باکول که است از مطبس پیشنه جنریشن از مو رسیده و تمام که است بیست اون اندازه و تجربه است. دیگه موضوع خاطر که است شما که است ضروری است که یک دفعه پیش استفادهش که است گوگل کنید. دیگه ما هم خاطر که است مقصد از ویدیو که است اینی بود. خب موری طرفی چیزی که است طرف ویدیو که است باقیش که است شما خودتون چون میتونین که است شیر کن. خب از تمام اول که است ما سیج نام انگلیسیش که است سیج است. سیج دی ما از خاطر زیر اول وردم چرکی مو نام ازی که است کم بسیار نوکا نام است گنده بغل دازرگی که است ایره گنده بغل مگه د انگلیسی که است ایره سیج مگه نارمالی که است بلک شی قد گول شی که است مردم چیزا جور نه چای جور منه نامی ساینسی شی شما که است ولی اسکرین خو میتونین بینگرنین دیگه. خب ما که است یک بلیک وبسایت رفتم که است که اونا که است دیگه ما اینجی ایر باید ذکر شرکنم که ما نه طبیب استم من دکتر استم ما ریکمند نمونم هیچ کدام از دوایار که است ما ریکمند نمونم. ما صرف که است میخوایم انفورمیشن شیر کنم. هر کس که میخواه این چیزا استفاده کنم تا که ما پیشتر گفتم باید خودون چی سرچ کنه گوگل و هر کس در ریسک از خود که است استفاده کنه چرا که میتونه ساید افکتس داشته باشه. و این سایت را که ما قد شما که است انفورمیشن شیر نم ای که است ویریفای نشده. ایتر ما گفته نمیتونم که ای که است واقعی ریسرچ شده و ای که با که است ویریفای شده. نه این ریسرچ شده نه ویریفای شده، بیست اون تجربه و اندازه است. همز خاطر که است بهتر است پیش از اینکه شما استفاده نین یا ولی از چیزا میخواین یقین کن اول شما خوب صحیح سرچ کن، خوب تسلی کن و زیاد مقدار هیچ وقت استفاده نکن. اگر گو شما رفتن استفاده کدو ازی شروع کردین در عنوان دوایی چرا نه خوراک نه دوایی باز کم مقدار شکسته برای شما کسته ریکمند. خب سیج تیر که است یا گنده بغل که چایش مردم نارمالی که است استفاده منه او که است از خاطر از استفاده نه که انتی اکسیدنت قد انتی انفلاماتوری کمپاوند داره. زیادتر گیاه ها ما میخوایم اینی که بگم زیادتر گیاه ها اونایی که تاکسیک نیه
اینمی دو خاصیت داره که مطلب اونا که است انتی اکسیدنت داره. باز انتی اکسیدنت از خاطر زو برایشون خوب است که سیلز را از دیگریدیشن که است بچاونه. مطلب خلیای از مو کی است اونا که است کم عمر شد لینکتین. انتی انفلیمیشن یعنی است که درون انسان که هر عضو انسان که است اونا نرمالی آمس منه دازرگی ور که است آمس نه بزون مو که است میتونه برایشون یک بلوک کامپلیکیشنز که است جور کنه. دیگه همزو خاطر که است خاص طور پر ناجوری که خود دیابتیز و قد ناجوری دل تعلق داره اینی یا کانسر است. یعنی چیزا که است انفلیمیشن یکی سیش است یعنی آمس منه چرک زخم یا حساب توخ کنی که است یا که مستن که است گوجای بند است برش که است پرشر ما. به هر حال ما گفتم که ما دکتر نیم ما طبیب نیم خالی ما قسم میگم که گو ناجوری که موشه آمس منه. آمس میتن اینترنل باشه یا بیرونی باشه. باز اینی کمپاوندز که منیزی پلانتس است او که است هلپ منه نمونم که کیور نه علاج مطلب هلپ منه ولیش که است. چایم که است این میار دو خاصیت داره. میوه که است زیادتر کلر است می خاصیت داره. پس خالی گبار ما خاطر ازی گفتم که اگر شما گوجه شنیدین که فر مثال یگو دوایی که است انتی اکسیدنت داره یا انتی انفلمیتری داره ما میخوایم شما رو بگم که ساده چای سیاه ساده چای سبوز هم خاصیت داره. یک بلوک میوه ها که است شما که مخورن که کلرفول است تمام از نه که است می خاصیت داره که است منیش داره. بعضی یک است کم پوتنسیش زیاد یعنی استرنگث زیاد بعضی یک است کم تر است. پس ای سیشتی گنده بغل که از رگو کست زیاد استعمال نه بزیر کست مردم از خاطر که انتی اکسیدنت داره و از خاطر مگه کست ای اسکین را دان را کست برای از نکست هلپ منه مطلب اسکین تر خوب منه مطلب چیزا بز علاوه کست برین هلت را و متر کست و کست ریسکی تایپ 2 دیابتیز را کم منه و متر کست بیماری دل را مطابق چیز مطابق از این وبسایت ما هم که گفتم اینفارمیشن که است ویریفایبل نیست. همزه خاطر خودون جمع میگن nonetheless further studies are needed. بس سورس شرم که است شما برای سکرین خو میتونین بینگرین ما که است میتونم برایش کلیک کنم که است خودی سایت بایری که است شما میتونین سرچ کنین تر که معامله سکرین که است شما شما دم که مطلب یک دنه خاطو که است لکایی کده که در نظر از من که شاید او قض اکسپرت نباشه ولی کو چیزا که است این چیزا که لکایی نه خود اینوان نیوتریشن ولیش چیزام. به هر حال دوباره که است میخوام ریپیت کنم که این دوایار که است شما باید ریسرچ کرده که است چیزا که ما در او گو چیز را ریکامند نمون. خب یک علاوه گنده بغل دیونه دوایی که بازرگو کلو استفاده نمانز خاطر دیونهش نامشه جیرکنه لازگی ورکست جیرکنه مگه دا چیزا که است نامی ساینسیش ما بخی که است از یاد مرفت لیکن ما شمور که است مگم که است نامی ساینسیش است افیدرا منج بلی سلاید از منج لکاینیه لیکن شمور نام انگلیزی است مارمنتی دیگه ایر که است دازرگی جیرکنه مگه دیگه نامی ساینسیش که است شما که است انجام بلیشم که است دو لینک وازنم یک ریزن که ما یوز منم از خاطر زی میخوایم کم سپند کنم بلیم زی نام زی دوایی که است شما بلکه دو سورس بگم امو گپ خور میخوایم که است ریپیت کنم. اول که شما گفتم که بعضی دوائی که است که مخال دوائی خانگی او نقصان نداره یک از او که است جیرکنه است. جیرکنه میتونه انسان را که است از بین ببره یک قص خطرناک است. مطلب یک ریزن که جیرکنه کلو پاپولر از خاطر ازی که ای تپش دل را که است مو دازرگی که ما مگی چطور بگی تپش دل را که است دبل دل توبی دل پمپ دل که پمپ منه امور که است رفتار که است تیز منه. و دویم اینچ که است شما میتونین بگین مطلب ما ای هاروارد هیلت چیزا مدیکل سکول که است دوباره زی چیزا کده اینمی جرکنر که است دمانی امریکا که است هم سودا فروخت چرا پابندی زده بلیش که است هم استفاده که است بلیش کده ریزن چیز خاطر ازی که بلی جرکنه پابندی زده شده ای است که یک زمان که است منی امریکایی پاپولر شده که ای که است استیمنیش مور که است زیاد نچر که هارت بیت شمور تیز منه
رفتار دلشم که پمپ منور کسته رفتارش کسته تیز منه و ایر چیزا کدت که مطبی میتونه وزن کسته کم کنه باز اینچ مردم خبره که اگه کس خبرش نه که گو دوائی پیدا شد که وزن مکم منه بس مردم دیونه میشه بس برای استعمال باز اگر خبرش نه که فر مثال لگو چیز است که پرفورمنس نه اتلتیک پرفورمنس یا مطبع می ورزش ولا پرفورمنس استور کسته زیاد نه بس مردم خود دیونم شه برای زی چیزا کستم زو خاطر منی امریکا کسته ای دوائی کسته زیاد استفاده شد بس منی زی کسته یک گودنه مشهور چیزا کسته اتلیت یا یگو ورزشکار کسته در نام استیو بیکلر کسته فوت کردت علاوه زو کسته یک بلوک مردمای دیگه هم کردت دیگه ما میخوایم قد شما یک چیزا کن شما مطلب خودتون میتونین این آرتیکل بخوان اگر شما لکای کن the dangers of the herb افیدرا نام ساینسی ازی است شما خودتون میتونین بگین لیکن اینجا خالی شما کسته یک چیزش مگه مطابق یک تحقیق که شده و او کسته پابلیش شده در Annals of Internal Medicine کسته افیدرا که در منی یو اس در امریکا کسته در عنوان سپلیمنتل هربل سپلیمنتل که چیزا جور شده اگرچه 1% سپلیمنت کسته تشکیل میده لیکن برای 62% هرب ریلیتد کسته تاکسیفیکیشن است یا پویزن کنترل چیزا کستش مطلب اگر گو چیزش ده مردم اگر گو پویزن شده از خاطر هربل سپلیمنتل کسته با وجود از اینکه افیدرا یا می جرکنه 1% زور کسته تشکیل میده 62% از پویزن که مردم شده او تعلق شده دمزی است دیگه همزو خاطر کسته چرکی منیزی کلو منیش شده نه صرف کسته دیل شمور کسته دبلیزی کسته زیاد منه بلکه مردمار کسته کم تر جنجالو گم جور منه و مردمار کسته امی ساید افکتس در کسته ما مگم منیش کسته و مردمار کسته کم تر نروسنس هم کسته منیش مرچر که هارد بیتش کسته ده منیشی تیز نه باز مردمار کسته که جیر کنر مخرونا کسته خاوکدو مسئله پیدا نبریش کسته یا مطلب چیزی شکسته دایجستشن سیستم یا مطلب نظام هضم شکسته چیزام شو خوین ما افیدرا د عنوان مدیسن کسته ما که افیدرا باز میگم که جرکنر در اوگب شمیسنه شمو کسته میتونن درباره ویکیپدیا هم کسته دربارهش کسته بخوانین ما خالی هم خاطر میخواستم بگم که مگه اینی لاینی که شما میخوان مگه ادوارز افکت افیدرا یعنی ساید افکتس افیدرا کسته میتونه کسته اسکین شم کسته فول ریاکشن کنه مطلب جلد شم کسته میتونه فول ریاکشن کنه همی که ایریتیبلیتی که ما کم پیشتر گفتم که مطلب انسان کسته کم تر چرکی هارد بیت کسته تیز میشه مردم کسته انتر نروسنس منیش ما سرش کسته گیج میشه میتونه دیستنس کسته جان چی لرزه کدو شروع کنه سردرد شونه بیخاو شونه کسته فول میتن عرق شدید در عرق کدو کسته بایم تو خاطر از رگو جرکنر مخره که مگه یک کسته مور عرق دلجی مونه دیگه یک کسته میتن فول تیز عرق د جان شمور کسته بایره بس میتن دیهایدریت کنه میتن کسته جان شمور سر شمور قد جان شمور کسته سکین کسته خریشت بگره اولتی مردمه کسته بایه بس مردمه کسته فول شدید کسته دا یخ بگیره کسته تمامی زی ساید افکتس کسته میتونه می هارد بیت شم کسته یور کسته ایرگولر کنه میتونه کسته یکرتا چیزا بگیره مخ بگیره و میتونه کسته باعثی هارت اتیک کسته شونه یا حتی کسته میتونه که انسان را کسته بکشه دیگه ما اینی ریزن بود که مثلا ما میخواستم قد شما شیر کنم چرکی جیر کنه کسته بسیار منی آزرگی کسته بسیار یک پاپولر دوایی است خب موری طرفی پیش دیگه کسته نرکوچور کسته چرکی نرکوچور کسته منی یک گانه آزرگی کسته کلو استفاده شده دیگه هم خاطر نرکوچور کلو پاپولر است لیکن نرکوچور کسته بسیار یک بی‌ضرر دوایی است ریزن چیز خاطر ازی است که زرچوبه کسته نرکوچور کسته زرچوبه وحشی است یعنی قدرتی که بله جنگلای بله کوه قدرتی خود به خود که گو چیز که گروه منه اور کسته وایلد میگه دیگه وایلد ترمریک است
یا کستمو زرچوبه وحشی بگی یا زرچوبه قدرتی خیر تمام چیز قدرتی زرچوبه وحشی کسته که بهتر ترم است شما نامی ساینس هم کسته چیزی گفتم اتن و زرچوبر خو شما خبر هستن که مردم کسته برای سکین کیر کسته زیاد استفاده نه و خاص طور پر خاتونو پاپولر شما شاید وش کده باشن که خاتونو هندی کسته یا اونایی که ده اندیان هسته زرچوبر کسته پرو جان خود کسته مملک اونایی که دیری میخوای کسته جور شنه از خاطر ازی که مطلب میتونه سکین را کسته کم سفید تر کنه کم چیزا کنه و ای که مطلب امو باز مگم که امو ترکیب مگفتی که هر دوایی میتونه انتی انفلمیتری و انتی اکسیدنت خاصیت داشته باشه زرچوبر کسته واقعی انتی انفلمیتری و انتی اکسیدنت چیزیش که زیاد مطلب کریدیبل است چیزیش و مردم زیاد کنزیوم منها درینک هم استعمال و تو منی در صورت کوکینگ هم که استعمال منی خب نرکچور که کم یک بیزرر دوائی هم قسمت گفتم ایتونم برای شما که نیکست که گولی گاوزبان است گولی گاوزبان را در انگلیسی هم انگلیش و ساینسی نامش که یک است در شما منی اسکرین که چیزا میتن ما قدری زیاد فامیلیر نیم مقصد مو باز مو است که شما اگر میخواین را استفاده کن مردم که زیادتر منی از رگو زیادتر برای سلفه و برای سردردی استفاده نه لیکن اگر شما میخواین استفاده کنه گوتیم رخ شدن ضرور نام شرکت گوگل کنم در که نامشی برای اسکرین هوای کم خودم چون سرچ کن خب از او بعد چی که گوشی خره دیگه ما خاطر زیر شامل کردم که نام از کم خوش اومد و چیزی که ما خوش اومد واقعی که مطلب شما فوتوش را کرد کن کم د بلگایش که کم کرل مطلب تر کم چیزام شه کم تر کنارایشی کم تر تازگی چطور بگی کم تر جمع شده و رنگی گوش وری که است کم چرکی دراز است شاید هم خاطر که نام زیر که گوشی خرشته به هر حال تر چایزی که است جور بشه قد گول شي قد ولک شي که مردم ها برای زکام و سلفه که است استفاده نه باقی باز گفتم که شما اگر میخواین استفاده کن پیش از او باید گوگل کنین خودم شما کم سرچ از خود کنین خب دیگهش که است دازرگی که ورا معامله مگه بزیر د پاکستان د انډیا د اینی ایریا که است شلاجیت مگه دیگه که است سانسکریت نام شسته بز د انگلیسی رو خاص گو چیز نام گه چرکیر اسفالت مگه بز گا مردمای تر خیال مکد که است از چیزا جور شده مطلب از منی سنگا که است یی ریزین که است یا در صورت یمو در فارسی که مترشح مگه یا فرمسال که است سکریشن از منی سنگا است لیکن حقیقت است که یک است بعضی پلانتس است مطلب یک هایپوتزیس دیگه بعضی خاص طور پر چرکی بلی کوای هیمالیاز و است و هندوکوش است گرفتم شی چیزا که است هم خاطر منی نه صرف از را که است بلکه اندیا و پاکستان و ایران و ایریا که است پورا پاپولر است دیگه ای شلاجیت یا موملایی که در زبان آذری که است جون شه گفتم شی که است از چیزا که است میشه نام از چیز است باز پلانتس است که مطلب مو شیرش که بدر میشه بازو که است مونجی دیکمپوز میشه و کم سخت میشه و تایم باز چرکی منیزی فلویک و هیومیک اسید است همزو خاطر که است مطلب کم پوتنت دوائی است مطلب خوب دوائی است نارملی لیکن چرکی کانسنتریشن چه زیاد هم خاطر مورد ما که فول دایلوت کده کم مخرب بزا ازرگو ما از خاطر زیر هر فن مولا دوائی گفتم چرک ازرگو رو برای هر چیز تقریبا استفاده هم که گوجه زخم شد دزومو ملا مطلب بیرونی تاپیکال یوز مطلب از بیرون و هم برو که فول لایت رنگ چای وری که مونه او کده که مردم برایشی مخرب همو ترکی منی پاکستان کی پاپولر درباره بعضی دوایا که است که مگه بغیر موت هر چیز را که است چیزام شه ایم که است یک دنم در دوایی است منی از رو که مگه که است هر مرض را که است علاج نه به هر حال شما گوگل کن مردم که است گول یوزیج در دواره چیزا که است معامله‌ای یا درباره شلاجیت که است در دیگه سای دنیا هم که است مردم کلو ایره که است استفاده نه هم در کادر کن خب اسپند که است
دیگه دواییه که مطلب ما میخوایم که چون شیر کنم خود ایره مطلب سیرین رو هم مگه لیکن دیگه نامام کسته در افریقن رو و غیره و غیره کستم چیزانه بس مو مردم کسته زیادتر برای امزیمونی که مطلب چی مطلب چیم نشنگو کسته که ایویل آی کسته دشتم که خالی ور کسته دوت منه و دوت چی برای چیزانه لیکن دیگه جایا کسته مردم کسته میتونه ایرا ایز سایکودلیک استعمال کنه مطلب ایز نشه کسته استعمال کنه بیسیکلی سموک کنه مترکم ما چرس و غیره سموک من دیگه کسته لیکن کسته کم میتونه برای انسان کسته پویزنس باشه مطلب شما خودون چون گوگل کن سرچ کن ریسرچ از خود کسته کنین یکی مطلب شما خالی برای دود استعمال برای از اینکه گو نظر نشنه یا پر مثال برای اینی ایونت که گو مردم کسته استعمال نو پروانی است چرا که چیزا خب یک دنیا دیگه که مطلب از دوایی که زیاد مردم دینوانی خوراک است و کسته دازرگور چکری مگه در نظر از ما کسته د انگلیزی کسته روبارب مگه و از اینجا پاپولر منی مردم منی آزرگوم کسته پاپولر ما گفتم که شما کسته نامی آزرگیش کستم خبر باشین نام ساینسیش هم خبر باشین در نظر از ما که یک بی ضرر خوراک بلکه هیلدی خوراک است که پاپولر است مردم مخرب و اما ترکی باقی پلانتس که ما گفتی که انتی انفلاماتوری داره انتی اکسیدنت است این پلانتس هم که است خاصیت داره و خاص طور پر از خاطری که کلرش که دارک است رید کلر که منیش ما بازون مو که است انتی اکسیدنت کوالیتیز که است منیش میده ماده ساده زیبان که است برش خب یک دوائی دیگه که دوائی نه بلکه میوه که ما میخواستم شامل کنم ترکیب چکری را شامل کردی بس از خاطر ازی که دازرگی مو که دو کویتا و دیر مو بیرم گفتی دیگه باز ما گفتم نامی انگلیش هم که است شما خبر باشین چرکی دا فارسی که است دا اونا که است بیخی مختلف نام داشت که برای از ما که استان فیمیلیار بود دیگه دا آزرگی والا که مو دو کویتا هم گفتی و مو بیرم گفتی و در نظر از ما که شاید ای زیادتر منی پاکستان و انڈیا سب کانتیننت والا کسته یک میوه باشه و چرا مایر ریزه دی کلو خوش دستم بدم خاطر کسته مایر شامل کردم دیگه باقی کسته در کی تمام میوه کسته تو هلپ منه یم کسته مردم که برای دیابتیس خوبه یا مثلا برای اکنی خوبه یا برای درای کف کسته برای خوش سلفی خوش کسته خوب است بعضم مگم که اگر دنوانی خوراک خو صحیح است اما مخری لیکن اگر شما میخواین دنوانی دوایی دیگه بزرگ کسته شما باید خودون چون ریسرچ کنید فر مثال که اگر ما انجلیکاینه که ای برای دیابتیس خوب است یقینا کسته دیابتیز کسته علاج نمونه اگر این علاج میتونست بس زردی قز ریسرچ نمشد زردی قز کلو اسپیتالز و ریسرچ و دکتران هم شد دیگه هر کس که دیابتیز میشد بس اون بیر مخورد بس جور میشد بس معامله ختم بود البته دوایی میوه هایی که چیزا داره خاصیت های انتی انفلاماتوری داره یا انتی اکسیدنت داره او هلپ منه هلپ دزی سنس منه که مطلب که است آمسی جان شمار چیزا نه یا مثال عمری سیلز شمار که است زیاد منه به هر حال یک دوباره کسته گپ خو رپیټنم که ما نگو دکتر استم ما نگو طبیب استم ما اینچ کسته گو کسر هیچ تایپی مشوره درو نمیدم نمیگم که اینی دوائی رو بخورین اینی دوائی اینی علاجمونه اینی خوبی اینی خوبی است مقصد از این ویدیو این می بود که نامی یک چندن دوائی خانگی یا دوائی آزرگی که نرمالی مو نام انگلیزیش خبر نی اونا رو کسته ما قد شما شیر کنم تاکه اگر شما گوتیم قد ازی سر و کار داشتین یا گو کس شما رکمند کرد شما کسته بیتنین این آمار استعمال کنین گوگل کنین خودون شما کسته بیتن ریسرچ کنین تاکه از استفاده شی از نقصانات چی از اردوش کسته با خبر باشین و گفته انگریزا کسته یک informed decision کسته بگیرین امیدنم که این ویدیو کسته مفید بوده باشه از این کسته شما کوچیز یاد گرفته باشین یک جهان تشکر شب شما خوش